مادر بزرگم هر سال روز 13 فروردین، روز تولد من، غیبش میزد. بعد از 2 روز برمیگشت. هیچ وقت منو بیشتر از 2 روز تنها نذاشته بود. چون من دچار بیماری نادری بودم که بند نافم تا سن 13 سالگی با من بود و کنده نمیشد. اما برای تولد 13 سالگی مادر بزرگم رفت و 10 روزی بود که برنگشته بود. چشام به در خوش شد تا اینکه زنگ خونه به صدا در اومد. سر از پا نمیشناختم. در رو که باز کردم خشکم زد. پیرمردی با ریش سفید و بلند و عبایی به تن که از کهولت سنت‌ها شده بود پشت در ایستاده بود. چشمم به انگشتر توی دستش افتاد. انگشتر متعلق به مادر بزرگم بود. پیرمرد که متوجه نگاهم شده بود دستش رو پوشون. لبخند تلخی زد و گفت اومدم تو رو پیش مادر بزرگت ببرم. در مسیر روستای ازمیقان بودیم، روستای محل تولد مادر بزرگم. باد گرمی به صورتم میخورد و به خاطر تکانهای شدید ماشین دلشوره‌ام بیشتر میشد. سوالی نمیپرسیدم مبادا که خبر بدی از اون بشنوم. پیرمرد خودش رو اشغالی از آشناهای قدیم ننه رباب مادر بزرگم معرفی کرد. من و من کنان گفت ننه رباب مریض شد و بعد از گذشت چند روز فوت کرد. جسد رو نگه داشتیم تا بنا به وصیت خودش توی خونه باغ قدیمی دفنش کنیم. مکسی کرد و ادامه داد اما به کمک تو نیاز داریم. خبری رو که نمیخواستم بشنوم شنیده بودم. تا خود روستا گریه امونم نمیداد. به ازمیقان رسیدیم. روستا میون دیواری از جنس کوه پوشیده شده بود. دقیقاً همون شکلی بود که ننه رباب توی قصه هاش برام تعریف میکرد. به خانه اشغالی رسیدیم. خانه کاملاً سیاه پوش شده بود. تحمل بار این غم هنوز برای سن من زود بود. مادر بزرگم مثل نوزادی بین پارچه‌ای سفید قنداق شده بود. به کمک اشغالی اونو به طرف خونه باغ بردیم. به طرف خانه باغ راه افتادیم. در طول مسیر ضعف تمام وجودم رو فرا گرفته بود. پاهام میلرزید. یه خانه باغ متروکه که با فاصله زیادی از روستا قرار داشت. هر چقدر که از روستا فاصله می گرفتیم خونه ها متروکه تر و فضا عجیب تر می شد. نزدیک خانه باغ بودیم که اشغالی ایستاد و گفت تا همینجا می تونستم همراهیت کنم. خشکم زد. ضعفم شدیدتر شد. به لرزه افتادم. جواب داد باید رباب رو زیر تک درخت داخل حیاط خاک کنی. فهمیدی؟ گفتم با من داخل نمیای؟ من اجازه ورود ندارم. سوالی نپرس و همون کاری رو که بهت گفتم انجام بده. ترس رو میتونستم توی صداش احساس کنم. ننه رو همون جوری که توی کودکی منو در آغوش میکشید بغل کردم. با فشار کتفم در باز شد. از لحظه‌ای که وارد خونه شدم احساس عجیب به من دست داد. به توصیه اشغالی نمیدونم چرا به ساختمون خونه نگاهی نکردم. با دست کوچیکم زیر درخت چاله‌ای کندم. بوسه‌ای بر سرش زدم و اونو دفع کردم. اومدم بلند شم که بند نافم تیری کشید. صدایی شنیدم و سنگینی نگاهی رو روی خودم احساس کردم. نیم نگاهی به طرف ساختمون کردم. متوجه حرکت جسم سیاهی داخل خونه شدم. به سرعت به طرف در رفتم و بدون اینکه پشت سرم رو نگاه کنم دویدم. در محکم پشت سرم بسته شد. در خانه اشغالی بودیم. اشغالی قرآن میخوند و من مات و مبهوت از اتفاقات اون روز گوشه‌ای نشسته بودم. متوجه حال غریبم شد. به طرفم اومد. مشتشو باز کرد و انگشتری مادر بزرگم رو به دستم داد و گفت این یادگار ننه ربابه. از این به بعد متعلق به توه. مراقبش باش. از این به بعد میتونی پیش من بمونی. به خاطر قولی که به ننه رباب دادم از این به بعد از تو مواظبت میکنم. اما باید یه قولی به من بدی که دیگه هرگز پاتو توی خونه باغ نذاری. چند روزی میشد که پیش اشغالی بودم. فکر خونه باغ و اون اتفاق اون شب چه توی خواب و چه توی بیداری از سرم بیرون نمیرفت. یه روز عصر که برای خودم توی روستا قدم میزدم
نمیدونم چی شد که به نزدیکی خونه باغ رسیدم. یاد حرفای اشقلی افتادم و میخواستم برگردم که صدای ناله ای از داخل خونه باغ شنیدم و بند نافم دوباره تیر کشید. بیدرنگ به طرف خونه باغ رفتم. کنجکاوی عجیبی منو به طرف خونه باغ میکشید. تا دست بردم در رو هل بدم، در خود به خود برون باز شد. برخلاف اون ساختمان تاریک و مخوف همه جا چراغونی بود. به طرف تک درخت حیات نگاهی انداختم، اما اثری از قبر مادر بزرگ نبود. جلوتر رفتم تا دقیق تر نگاه کنم. انگار نه انگار که قبری اونجا کنده بودم. خشکم زد. دوباره سنگینی اون نگاه رو روی خودم احساس کردم. سرمو برگردوندم. مادر بزرگ توی چارچوب در ورودی وایساده بود. به طرفش دویدم. خودمو توی آغوشش انداختم. باورم نمیشد. اشکمونم نمیداد. ننه رباب با همون لبخند همیشگیش بوسه‌ای به پیشونیم زد و منو به داخل خونه برد. انگار که به خاطراتش قدم گذاشته بودم. خونه شبیه خاطرات بچگیش بود. منو نشوند و برام سفره 1000 رنگی انداخت و دستشو به سرم کشید. گفت خیلی سختی کشیدی راضیه جانم. دورت بگردم. یکم از این لقمه ها بخور که انگار ضعف کردی. فقط نگاهش کردم. چقدر دلم براش تنگ شده بود. با اون چشای ورقلمبیدش لبخندی زد و به انگشتر اشاره کرد و گفت پس اشقلی به وعدش وفا کرد. خودمونو بهش دادم که بتونم پیش تو برگردم. انقدر توی عالم کودکی از برگشتن مادر بزرگم خوشحال بودم که حتی نپرسیدم که چجوری زنده شده. همه اتفاقات این چند روز مثل یه خواب از نظرم محو شده بود. فقط مهم این بود که مادر بزرگم زنده است و حالش خوبه. مادر بزرگ انگشتر رو توی دستش کرد و از اتاق بیرون رفت به بهانه اینکه چیزی برای من بیاره. به محض رفتن مادر بزرگ دوباره صدای ناله رو شنیدم. درد بند نافم دوباره شروع شد. به طرف صدا راه افتادم. چیز عجیبی منو به طرف خودش میکشید. از اتاق که بیرون رفتم بلافاصله چراغ‌های اتاق پشت سرم خاموش شد. وحشت کردم، اما به طرف صدا رفتم. شاید برای مادر بزرگم اتفاقی افتاده بود. سرعت قدم هام رو بیشتر کردم. صدای ناله هم نزدیکتر و نزدیکتر می شد. به اتاقک بالای پله ها انتهای راه رو رسیدم. صدا از داخل اتاق می اومد. دستگیره در رو فشار دادم. در قفل بود. از پنجره داخل اتاق رو نگاه کردم. میون تاریکی چشمای سفیدی دیدم. نور ماه اتاق رو روشن کرده بود. دقیق تر نگاه کردم. دختری روی یه صندلی بدون حرکت انگار که مسخ شده بود نشسته بود. اون دختر خود من بودم. از وحشت عقب رفتم تا از پله‌ها پایین برم و مادر بزرگ رو صدا بزنم. اما مادر بزرگ یهو پایین پله‌ها ظاهر شد. مادر بزرگم نبود، سم داشت با گوشای بلند. نفسم بند اومده بود. دست راستش رو بالا آورد و انگشتری رو داخل انگشتش تکون داد. رو به من پوزخندی زد و گفت به کمک تو بالاخره تونستم انگشترم رو پس بگیرم. از خوشحالی قهقهه‌ای از ته دل زد. حالا چرا رنگ و رود پریده؟ تو چرا از همجنس خودت میترسی؟ خشکم زده بود و نمیدونم چجوری پاهم منو یاری کرد که از خانه باغ پا به فرار گذاشتم. نفس زنان به طرف خونه اشقلی دویدم. ماجرا رو براش تعریف کردم. اشقلی با 2 دست کوبید روی سرش. گفت مگه بهت نگفته بودم به اون خونه نرو؟ حالا خودت و مردم رو به خطر انداختی. به حرفاش توجهی نداشتم. پرسیدم به من بگو من کیم؟ اون کسی که توی خونه باغ بود کیه؟ نگاه تأسف‌باری انداخت و گفت بیا بشین. حالا که کار از کار گذشته باید همه چیزو برات تعریف کنم. اون دختر همزاد انسان توه که از روز تولد توی تسخیر آله. پس من چیم؟ تو همزادی هستی که تا زمانی که اون توی تسخیر آله میتونی توی این دنیا زندگی کنی. پاهام سوس شده بود. روی زمین افتادم. اشقلی بدون اینکه توجهی به من بکنه ادامه داد. سالها قبل مادر بزرگت رباب و شوهرش بعد از ازدواج به خونه باغ رفتن.
حدوداً 1 سالی از ازدواج اونها گذشته بود، اما مادر بزرگت نمیتونست باردار بشه. به همین خاطر سراغ جادو، جنبل و دعانویس رفت تا بلکم بتونه بچه دار بشه. سالها گذشت و رباب چنان توی سحر و جادو فرو رفت که موکل گرفت و با دنیای اجنه ارتباط میگرفت، تا اینکه یک شب شوهرش بهش گفت که میخواد زن دوم بگیره تا براش بچه بیاره. رباب گریون سراغ یکی از موکلهاش رفت. موکل که توی خونه رباب جا خوش کرده بود تصمیم گرفت بهش کمک کنه. بهش گفت تنها یه راه داره، اون همین که یک شب که رباب با شوهرش تنهاست در حین معاشقه توی وجودش بره و اون رو بارور کنه، به یک شرط که بچه که به دنیا اومد باید 3 دنگ جون بچه رو به موکل بده. رباب که چاره‌ای نداشت بدون درنگ قبول کرد. 1 ماه بعد رباب حامله بود. بعد از به دنیا اومدن مهین به خاطر عشق مادری رباب نتونست جونش رو به موکل بده. زیر همه قول و قرارش زد، اما اون موقع نمیدونست که با چه موجودی طرفه. رباب سراغ من اومد. انقدر گریه و زاری کرد که برای نجات جون بچه قبول کردم که بهش کمک کنم تا اون اجنه رو از خونه بیرون بندازه. و ما بیخبر از این که موکل به دنبال نقشه‌ای برای انتقام خوشحال بودیم. سالها در آرامش سپری شد. رباب پیش من توبه کرد و دست از دعا و جادو کشید، تا اینکه مهین ازدواج کرد و حامله شد. روز زایمان موکل که از قضا آل بود این رو بهترین فرصت برای انتقام دید و همون شب بچه رو دزدید و جون مهین رو گرفت و بند ناف رو توی آب انداخت. رباب بیچاره فقط تونست بند ناف رو پیدا کنه. بند ناف رو پیش من آورد. انتقام چشم رباب رو کور کرده بود و حالا همه چیزش رو از دست داده بود. بند ناف رو پیش من آورد. بهش گفتم تنها چاره‌ای که داری اینه که من برای بند ناف دعایی بخونم تا همزاد دختر به این دنیا بیاد. اما شرط نمایان شدن همزاد توی این دنیا گرفتن 1 جونه. رباب 3 دنگ از جونش رو هنگام تولد به تو بخشید. 3 دنگ دیگه هم بعد از مرگ رباب به تو داده شد. حالا تو میتونی به اندازه 6 دنگ عمر مادر بزرگت توی این دنیا زندگی کنی. پرسیدم پس این بند ناف تا کی با منه؟ جواب داد این بند ناف تا زمانی که توی این دنیا هستی همراه توه. اما اگر بند ناف رو توی خونه رباب و کنار قبر اون پاره کنی آل ضعیف میشه و همزاد تو آزاد. اما تو به دنیای همزادی خودت برمیگردی. من تو رو از رفتن به خونه باغ منع کردم. میدونی چرا؟ تا خودت و اهالی روستا رو به خطر نندازی. اما حالا با اشتباهی که مرتکب شدی باید هر طور که شده به خونه باغ بری و بند ناف رو پاره کنی و مردم رو از شر آل نجات بدی. همه چیز به من بستگی داشت، اما من ترسیده بودم و هر جوری که بود از قبول این مسئولیت سر باز زدم. اما وقتی دیدم که آل مردم روستا رو آزار و اذیت میکنه و بچه ها رو میدزده دیگه طاقت نیاوردم. تصمیم گرفتم حداقل تاوان اشتباهمو خودم پس بدم. شبونه با اشقلی به طرف خونه باغ رفتیم. اشقلی دعایی به دستم داد و گفت این دعا تو رو از وسوسه آل حفظ میکنه. پشت در منتظرم مون تا بند ناف رو پاره کنم. سر خاک ننه رباب ایستادم و در حالی که اشک میریختم و لحظات آخرم رو توی این دنیا سپری میکردم بند ناف رو بریدم. لحظه پاره شدن بند ناف انگار که زمان برای لحظه‌ای متوقف شده باشه. همزاد انسانم رو برای لحظه‌ای جلوی چشمم دیدم و از نظرها پنهان شدم و به دنیایی رفتم که از اون نمیتونم چیزی به شما بگم. هنگام بازگشت دیدم که به دلیل ضعیف شدن آل اشقلی وارد خونه باغ شد و انگشتر رو از آل گرفت و همراه همزاد انسانم
از خونه باغ خارج شدن و اون خونه رو برای همیشه مهر و موم کردن.